عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. دشت فکه بهمن 61 دومین شب محاصره. همه برید سمت کانال سوم. همه با هم برمیگردیم. بابسیا!
برم بیشتر از این برات ضرر بکنم. حرف این کنم کم همه نیروها رو نمیتونیم اینجا مستقر کنیم. یکی رو چی کار کنیم؟ به نقب بچه ها رو ببره سمت کانال دوم. رو چشم بچه صبر کن نخوابی جانم آجی. سریع برو تو مقبر، هر کی رو تو مسیر دیدی با خودت ببر تو اون یکی کانال. رو چشم آجی. پس چرا نمیری؟ چی؟ ابراهیمو ندیدی؟ چرا چند دقیقه پیش با هم بودیم گفتن بچه ها رو جمع کنه که اشتباهی نرن سر. باشه من رفته باشی. محمود مالک آن جانب سلیمان شدید جدا بود. محمود مالک نفوذ کنید داخل کانال. هر کی هرچی پرسید یه قصه سرهم کنید. سربازای خمینی هر کاری خواستن بکنن زود به ما خبر بدید. هر کاری میتونید انجام بدید. از این طرف ما میریم رو بیسیمشون اطلاعات غلط به فرمانده هاشون میدیم. سوالی نیست؟ اگه شناختنمون رو گیر افتادیم چی کار کنیم؟ خودتون رو بکشید. احمق، به هیچ وقت نباید گیر بیافتیم. اشتباه کنید پوست سرتون رو میکنن. حالا برید. نگران نباشید، نمیذاریم از کانال رد بشن. امیدوارم. حاجی یه تماس مشکل قضیه چیه؟ یه نفر خودش رو برادر همت معرفی میکنه و دستور عقب نشینی به یگانا میده. صدای برادر همت رو میشناسم. این کار منافقه پس فطرته. منافقین اومدن رو خط بیسیم گلدانا. دارن اطلاعات غلط میدن. خدا به خیر بگذره. اینا خاکریزهای مهندسی به شکل هستن. میدونی اینا چیه؟ ضد هوایی؟ احسنت. شهرلول. ضد هوایی برای چی؟ برای قتل عام سربازهای خمینی. با ضد هوایی میخوای به نفرات پیاده شلیک کنی؟ تو تازه اومدی جنگ. نمیدونی سربازهای ایرانی چه بلایی سر ما تو محمد. خرمشهر. آره خرمشهر آوردن. اینا از مرگ نمیترسن. ما بعد از چند شکست بهترین مستشارهای خارجی رو استخدام کردیم. اونا شکستهای ما رو تجزیه تحلیل کردن. گفتن ایرانی ها شبها مسافت های طولانی رو پیاده روی میکنن و به سربازای شما حمله میکنن. باید تا میتونید در دشت باز موانع مختلف جلوی راهشون قرار بدید تا نفسشون گرفته شه. همین بذارید کانال بکنید تا معابرشون بسته بشه. پس شما همه این کار رو کردیم؟ بله، ما 16 تا مانع سر راه سربازای ایرانی قرار دادیم. هر سرباز ایرانی ایستاده سمت ما بیاد 4 لول به سر سینش میزنه. اگر هم سینه خیز بیاد این تیروار همینطور زمین رو جارو میکنه. این تانک ها و نفربرا کی وارد عمل میشن؟ اصل کار تانک ها فردا تو روشنایی روزه. بیا بریم. محال ایرانیا بتونن به همون نزدیک میشن. ما فکر همه چی رو تعدادشون تا کانال آخر رسیدن قربان. اون کانالی تله است. خورشید بالا بیاد هیچ کدومشون زنده نمیمونن. اول از همه آتیش 4 لول و دوشگاه ها رو خاموش میکنیم تا کمتر از همون تلفات میگیرن. برادرم انشاءالله با همدلی آخرین خاکریز دشمن رو فتح میکنیم. اون وقت مرحله اول عملیات خاتمه پیدا میکنه. حالا بلند شید. یا علی! یا علی! یا علی!
عقب نره بیاید جلو عقب نشینی کنید برادران دستور رسیده عقب نشینی کنید کجا میری؟ چی کار میکنی؟ برگردید برگردید اونگرو حمله کنید حمله برادران عقب نشینی نکنید عقب نشینی نکنید برادران عقب نشینی نکنید همه دارم سمت کانال بیاین داخل کانال زود باشید برید سمت کانال زود باشید حاجی کیه؟ برادر حاجی فرمانده گردان امام حاجی ما رو توی مرکه رها کردیم ما یتیم موندیم پس گردان مالک کجاست؟ چرا بیسیب نمیزنیم به ما؟ بچه هم جلو چشم یکی یکی دارم پر میشم ما الان تو موقعیتیم الان گردان مالک باید اینجا ببود گردان مالک کجاست حاجی؟ گوش کن حاجی محمود اکبر محمود اکبر خودم میرم دنبال گردان مالک شما تو آمدن نیروها مقاومت کنید چشم حاجی برادر بلک قبل از روشن شدن هوا باید بچه‌هایی رو که توی دشت پخش شدن جمعشون کنیم داری از دست ما برمی‌داری من میرم هر چند تاشونه که تونستم جمع میکنم میفرستم این ور یاری مراقب باش ابراهیم ترکیش استخونمو چپامو خورد کرد ناراحت نباش خودم کمکت میکنم نیست وگرنه میزنمت مریم یا شبران از بچه های گردان کمه علی تویی شبران از گردان جا موندی کل دشت دور رو گشتم هیچ معلوم از کجایی من خیلی وقت جا موندم دستور عقب نشینی صادر شده تا هوا تاریکه بیا برگردیم عقب هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم ابراهیم مجبوریم خواهش ازت دارم ولی جون بخواه این برادر مخلوق بدنش عقب هم باید برگردن پیش بچه های گردان کمک ما همه با هم برگردن ایشالله بیا نترس
عظیم امام سبحان ربی الاعلی و بحمده. چی میگه؟ اهل سودانه. سودان؟ تو لشکر بعثی‌ها چی کار میکنه؟ میگه شما مسلمون هستید، نماز و قرآن میخونید. به ما گفته بودن به خاطر اسلام با ایرانیا میجنگه. خدا لعنتشون کنه این ملعونه رو. مطمئنید سربازای خمینی توی کانال نیستن؟ با اون پذیرایی که دیشب ازشون شد همشون در رفتن. دیدبانها 1-2 ساعت هیچ حرکتی از سمت کانال گزارش ندادن. تیر خلاص 5 تاشون با من. چه خوششته ها، بقیه بس چی؟ دشت پر مجروحه، به همتون میرسه. یا حسین خلاص. علیرضا بلند شد. چی شده؟ کماندوها رفتن سراغ مجروحین میدون مین. مرگ و زندگی این دست منه. کجاشو بزنم فرمانده؟ هر جاشو خواستی بزن. یا حسین، یا حسین. خدا لعنتتون کنه. یا زهرا! نفوذیه رو زدم.